دکتر شما یادتونه که پرستاری رو برای مراقبت تمام وقت فرستادین خونه آقا احمد؟ بله یادم میاد. مشکلی پیش اومده؟ تا کی اون قرار زنده بمونه؟ امشب و آخرین شب زندگی بیگم صاحب در نظر بگیر. فردا بعد از نماز جمعه نماز میت میخونه. این دیگه چیه؟ چه معنی میده این فیلم؟ پرستاریه که فرستادین تا از اون بیمار مراقبت کنه. پرستار قابل اعتماد شما قصد داره اون بیمار رو بکشه. فقط فکر کنین که اگه این فیلم توی شبکه‌های اجتماعی پخش بشه چقدر برای کل بیمارستان و شما میتونه بد بشه. الان چی میخواین؟ لطفاً همین الان این پرستار رو از اونجا اخراج کن و تحویل پلیسش بده. دکتر اون پرستار نیست، قاتله. اگه امروز جلوشو نگیری فردا یه نفر دیگر رو میکشه. شما کی هستین؟ سلامت اون بیمار مهمتر از این سواله. هر ثانیه مهمه. دکتر یادتون باشه اگه بلایی سر اون بیمار بیاد خیلی براتون بد میشه. معصومه اگه میخواستی میتونستی امروز با نشون دادن اون فیلم داستان رو تموم کنی. نمیخوام داستان به این سادگی تموم بشه. اگه حقیقت برای احمد فاش بشه حسینا رو بیرون میکنه و اگه حسینا رو بیرون کنه خانوادش و مادرش میان و ازش حمایت میکنن. اما من اینو نمیخوام اصلا کسی ازش حمایت بکنه. میخوام درمونده باشه و حتی یه نفرم کمکش نکنه، همونطوری که منو درمونده و تنها رها کرد. به امید خدا آتیش انتقامی که تو قلبم انداخته وجودش رو میسوزونه. حسینا مامانم چطوره؟ هنوز همون جوریه. چرا میپرسی؟ نگران هستی؟ آره، تصمیم سختی بود که بلالو از خودم دور کنم. آره، میتونم درک کنم که چه حالی داری. تو چی رو میخوای درک کنی؟ تو فقط مثل خدمتکار از بلال مراقبت میکردی، همین. من، مامان و معصومه هر لحظه رو باهاش زندگی کردیم، حسش کردیم. اگه معصومه امروز اینجا بود از این تصمیم خیلی ناراحت میشد. آره، حق با شماست. اما فرستادن بلال به خوابگاه برای آینده خودشه. اما اینو چطور به مامان توضیح بدم؟ وقتی دیروز بهش گفتم فشار خونش خیلی بالا رفته بود، حالش خوب نبود. میرم به مامان سر بزنم. خدا چقدر مهربونه.
توجیه مرگشو برام آسون تر کرد. پس پلیس کجاست؟ اگه این کارو انجام بدم پول زیادی گیرم میاد. اگه پرستاره فرصت نکنه کاری انجام بده چی؟ داشتم فکر میکردم که خیلی دیر شده. حتما چیزی هم نخوردی. میخوای برات غذا بیارم؟ اصلا لازم نیست نگران من باشی. برو با آشپزخونه‌ات برس. برو با آشپزخونه‌ات برس. آقا حالا بگم صاحب بد شده. آقا شانو خیلی داره تلاش میکنه که تو رو نجات بده. اما خب بیچاره داره بی خودی زحمت میکشه. خدای من، امیدوارم پلیس به موقع اونجا برسه. خدای من، خدا رو شکر پلیس اومده. خب دیگه پیرزن، وصیت کن. آخرین لحظه های عمرت رسیده. پلیس اینجا چی کار میکنه؟ بفرمایید برای چی اومدین خونه من؟ آقا احمد توی تحقیقات ما دخالت نکن، مسئله جون یه آدمه. جون کی در خطره؟ تو این خونه یه بیمار دارین؟ بله مادرم بیماره. چرا؟ چی شده؟ اگه بیشتر از این دیر کنیم جونش رو از دست میده. جونش در خطره. اتاقش کجاست؟ دنبال من بیاین. دستگیرش کن. سرنگو ازش بگیر. چشم قربان. چی شده؟ من کاری نکردم. من فقط برای پرستاری از بیمار اینجا. آقا چرا هیچی نمیگی؟ من هیچ کاری نکردم. لطفاً بهشون بگید من کاری نکردم. سرکار یکی به من توضیح بده که برای چی دارید دستگیرش میکنید؟ برای مراقبت از مادر بیمارم اینجاست. چرا این پرستار رو استخدام کردیم؟ از کجا باهاش آشنا شدیم؟ نه ای خدا، کی به اینا خبر داد آخه؟ اون نیت خوبی نداره. قصد داشته مادر شما رو دارم بکشه. راستشو رابیو. میگم. من کاری نکردم. الو شانو خبر بدی بهم ندی. نه معصومه خانم، خبر بدی در کار نیست. خدا بیگم صاحبه رو نجات داد. خدای هزار مرتبه شکرت. آره خدا رو شکر. بازرسم به موقع رسید اینجا. و حسینه حالش چطوره؟ معصومه خانم چی بهتون بگم؟
معلومه که خیلی ناراحته و میدونید از ترس شورای پلیس هم پیداش نشد. حسینا حالش خیلی بده. این تازه شروعشه. اول خوب میترسونیمش، بعد حسابش رو میرسیم. باشه گوش کن. خیلی خوب حواست جمع باشه. هر لحظه مراقبش باش. بله معصومه خانم. خداحافظ. خدای شکرت، خدای هزار بار شکرت خدایا. این دختره هر روز بیشتر کلافم میکنه. هر روز یه مشکل داره به مشکلاتمون اضافه میشه. خدایا نمیدونم قراره چی بشه. حسینا چی شده دختر؟ چرا پلیس اومده؟ گوش کن مادر، از دخترت فاصله بگیر. اگه یه وقت هم چیز خور کنه چی؟ مامان، کارای قبلی پرستاره باعث شد پلیس براش پرونده تشکیل بده. من میترسم نکنه درباره من حرفی بزنه. مامان اگه من دستگیر بشم من چی کار کنم مامان؟ وای من نمیفهمم تو مشکلت چیه؟ هر وقت گیر میافتی زود میای سراغ مادرت، اما وقتی داری خوش میگذرونی اصلا حواست به من نیست. خجالت نمیکشی مامان؟ تو چطور مادری هستی؟ من دارم مشکلمو بهت میگم و تو داری طعنه میزنی و مسخرم میکنی. اما یه چیزی رو یادت باشه، امکاناتی که توی این خونه بزرگ داری و ازشون لذت میبری فقط تا وقتیه که من اینجا. روزی که من برم زندان تو هم باید برگردی به همون روستا. باشه بس کن دیگه، اینقدر ادا در نیار. فقط دعا کن این پرستاره یا همونجا بمیره یا حرف نزنه. فقط اینجوریه که میتونی خودتو نجات بدی. تو چطور مادری هستی آخه؟ من اومدم پیش تو که یکم بهم دلداری بدی، اون وقت تو داری بیشتر میترسونی مامان اگه پرستاره دهنشو باز کنه آخه من چی کار کنم؟ وای خدایا کمکم کن. دهن اون پرستاره باید یه جوری بسته بشه. چی کار کنم مامان؟ تمام زحماتم داره هدر میده مامان. یه کاری بکن یه کاری واسه حسینا بکن. من الان قهوه نمیخورم، باید سری برم. حسینا بله قهوه. گفتم که قهوه نمیخوام. به چی فکر میکنی؟ دیشب فهمیدم وقتی پلیسا اومدن تو هم یهویی غیبت زد. کجا رفته بودی؟ ها؟ من آقا بیگم صاحب نجات پیدا کرده بود، برای همین رفتم نماز شکر بخونم. باشه راستی خیلی خوبه که مامان به هوش اومده. حالا تو باید پیش مامان بمونی و هر لحظه حالش رو به هم گزارش کنی، چون دکترها بر اساس شرایطش داروی جدید تجویز میکنه. من رفتم. کجا میرین؟ میرم اداره پلیس. گزارش پزشکی قانونی برای سرنگ رسیده. میرم با پلیس در موردش صحبت کنم، چون اگه شکشون درست از آب در بیاد و اون پرستار مجرم باشه به هیچ وجه ازش نمیگذرم. تو باید پیش مامان بمونی و شرایطش رو به من گزارش بدی، باشه؟ اگه پرستاره دهنشو باز کنه چی؟ نه مگه میشه حرف بزنه؟ دهنشو باز نمیکنه. اگه دهنشو باز کنه چی؟ انشالله. خدا نگهدار. فکر کنم خبر خوبی شنیدی.
خبر خوبی نیست، خبر خیلی خوبیه. شانو داره خیلی دقیق کارشو انجام میده. راستی یادم رفت یه خبر خوب بهت بدم. خب چی شده؟ میدونستی پرستار دستگیر شده؟ واقعا؟ و با دستگیری اون فعلا خطری مادر رو تهدید نمیکنه که این خیلی خوبه. راست میگی. توی این شرایط حسینا هم حتما یه قدم جدید برمیداره. اما نگران نباش، اون نمیتونه کاری علیه خانم انجام بده. نمیتونه خطر کنه. بخت بهش پشت کرده. تو این شرایط اون نه جایی برای قدم برداشتن پیدا میکنه و نمیتونه خودش رو توی آسمون قایم کنه. همه چیزش به خطر افتاده. فراز تا وقتی جلوی مادر از من عذرخواهی نکنه و برای جونش بهم التماس نکنه دست از سرش بر نمیدارم. من خیلی منتظر اون روزم که چهره واقعی حسینا جلوی همه برملا بشه و همه مردم بفهمن که پشت اون چهره زیباش یه جادوگر قایم شده. فراز بهش نگو جادوگر، چون توهین به جادوگر است. مطمئنم جادوگرها هم نون و نمک سرشون میشه، اما حسینا نمک خورده و نمک تو شکسته. این کم چیزی نیست فراز. مامان، از این که میبینم بهتر شدی انقدر خوشحالم که حتی باورت نمیشه. تو این مدت یه لحظه هم نبوده که به حمایت شما نیاز نداشته باشم. امروز تولدت بود و حس میکنم زندگیم توی تاریکی فرو رفته. اما میدونی یه خبر خوب دارم. با دکترت صحبت کردم، تمام آزمایش‌ها رو انجام داده. بعد از بررسی همشون گفتن که حالت خیلی خیلی زود خوب میشه. مامان، مامان لطفاً این کارو با من نکن. مامان، میدونم که از تصمیم من برای فرستادن بلال به مدرسه شبانه روزی ناراحتی، اما مامان تو این شرایط، مامان تو این شرایط دارم تنهایی می‌جنگم. خودت هم خوب میدونی. مامان تو شرایط منو درک نمی‌کنی. به خاطر تصمیمم ناراحت نشو. یه بار بهم نگاه کن لطفا. مامان منو ببین. خواهش میکنم. چی شده شانو جان؟ چرا اینجوری اومدی تو؟ چرا منو میترسونی؟ اون با پلیس حرف زده؟ خاله، داستان همونه، اما یه چیزایی داره عوض میشه. چی داری میگی؟ کدوم داستان؟ چی عوض شده؟ چرا میخوای حدس بزنم؟ حرفتو بزن دیگه. خاله، داستان مسموم کردن بیگم صاحبه رو میگم دیگه. اون سمو اصلا حسینا به پرستار داده، به من ارتباطی نداره که. ببین خاله، فقط من و تو اینو میدونیم و میدونی حسینا خیلی خطرناکه. الان داشت به من میگفت که کل این داستانو میندازه گردن تو و بعدش خودش این خونه رو اداره میکنه و تو هم باید تو زندان بپوسی. چی؟ حسینا اینو بهت گفت؟ چی شده خاله؟ چرا باید بهت دروغ بگم؟
باشه به جون خودت قسم حسینا اینو به من گفت. آره، چرا اصلا باید به من دروغ بگی؟ من همین الان میرم باهاش حرف میزنم. چی کار میکنی خاله؟ کجا میری؟ میدونی اگه حسینا خبردار بشه که من این حرفا رو بهت زدم، اون وقت برای منم پاپوش میدوزه. اگه میخوای اتفاقی برات نیفته بهتره همین الان برگردی روستا، وگرنه دیر میشه و باید تمام عمرتو توی زندان بپوسی. بهتره که از اینجا بری. خاله من صلاح تو میخوام. آره، تو هم راست میگی. باش، من همین الان پا میشم میرم روستا. همین الان میرم. به این میگن زدن آخرین تیر به هدف. مامان واقعا از من ناراحته. منم کم اشتباه نکردم. با تو ازدواج کردم و بعد تصمیم گرفتم بلال بفرستم خوابگاه. نمیدونم چطوری درستش کنم. حسینا. بله آقا. چرا انقدر تو فکری؟ من دارم مشکلاتمو با درمیون میذارم، اون وقت تو گوش نمیدی؟ نه قربان ببخشید، سرم درد میکرد. داشتین چی میگفتین؟ من نفهمیدم. من ربات نیستم، آدمم. تکرار نمیکنم. آقا منو بسه. ببخشید. چی شده حسینا؟ آقا انگار خیلی عصبانی از اینجا رفت. بهتره حرفتو بزنی نه اینکه جاسوسی کنی. اومدم بهتون بگم که مادرتون داره فرار میکنه. فکر میکنم پرستاره بالاخره یه جایی شروع به حرف زدن میکنه. یا اگه قبلش بیگم صاحب همه چیزو به آقا گفته باشه چی؟ تو گیر میافتی، منم گیر میافتم. محض رضای خدا اگه پلیس گیرتون انداخت اسم منو نیارین. ببین تو به همه چی رسیدی، تو ثروتمندی. من فقط به خاطر چند هزار روپیه کار احمقانه ای کردم. تموم شد؟ یا بازم میخوای مزخرف بگی؟ از اینجا برو بیرون. نکنه داشت راستشو میگفت. پرستاره بالاخره یه جایی دهن باز میکنه، یا شاید بیگم صاحب حالش خوب بشه. حسینا تا آخر عمرت میری زندان. یهو چطور بخت به هم پشت کرد. فراز بازی خود به خود عوض نمیشه. باید پیاده ها رو توی صفحه شطرنج بزنی و بازی باخته رو به نفع خودت تمومش کنی. فراز اینو یاد گرفتم. این مهارت همیشگیم بوده. قدم بعدی حسینا چیه؟ میره زندان. باید بره زندان چون شانو داره با حرفاش اونو حسابی میترسونه. فراز مرادم میره زندان. چی؟ ببین فراز، تو باید بری ازش یه ویدیوی اعتراف بگیری تا
بتونیم ثابت کنیم که گناهکاره. من برنامه روزانه‌شو زیر نظر دارم. امروز هم کار اصلی رو انجام میدم. راستی اون داره با فروش جواهرات گرون قیمت صاحب حسابی خوش میگذرونه. این کارش دزدیه. نمیذارم راحت از گلوش پایین بره. حساب تک تک پولایی که برده رو ازش میگیرم. هر جور تو بخوای. راستی معصومه، بعد از اون تصادف خیلی عوض شدی. قبلا همه رو میبخشیدی اما فراز الان... اگه فقط پای پول در میون بود شاید الان همونو میبخشیدم. اما اون دزدا دارن با جون آدما بازی میکنه. ظلمی که به مادرش شده رو هیچ وقت نمیتونم ببخشم. درد بیرون کردن پسرمو از خونه خودم چطور میتونم فراموش کنم؟ بیوفایی شوهرمم چیزیه که نمیتونم ببخشم. و مشکل منم همینه. معصومه داره با ذهن خودش هم میجنگه و مهربونی هم فراموش کرده. فقط 5 دقیقه وقت داری. باشه. میدونی من جیب این ماموره رو پر کردم تا ببینمت. کلی پول از هم گرفت. نکنه پول نداری؟ از پولت استفاده کن. منو از اینجا بیار بیرون وگرنه چی؟ منو تهدید میکنی؟ تهدید نمی کنم. فقط تذکر میدم. خودت خیلی خوب میدونی اگه من مجازات بشم تو هم خلاص نمیشی. پس فکر نکن که به تنهایی همه چی رو گردن میگیرم. چه مدرکی داری ها؟ مدرکم دارم. توی گوشیمه. گوشیرم قایم کردم. اگه خیلی زود منو از اینجا بیرون نیاری اون تلفن رو میدم به پلیس. باشه یه کاری میکنم. صبر کن. عجله نکن. باشه زودتر یه کاری بکن. منو از اینجا بیار بیرون. هیچ وقت فکر نکن که من همه چی رو تنهایی گردن میگیرم. خیلی خوب باشه تو. اصلا نگران نباش. من یه کاری میکنم. فقط دهنتو ببند و به هیچ کسی چی نگو. من تو رو از اینجا میارم بیرون. باشه؟ به هم خیانت نکن. وگرنه تو هم باید چمدونتو ببندی و آماده باشی بیایی تو این سلول تاریک. باشه نگران نباش. من یه کاری برات میکنم. مراقب خودت باش. خدا نگهدار. من ساکت نمیمونم. تو رم گیر میندازم. وای وسایل تو برداشتی داری کجا میری؟ تا وقتی یه هدف داشتی پیش من موندی. حالا که دیدی به هدفت نمیرسی داری میری؟ نمیذارم راحت از اینجا بری مامان. گوش کن حسینا، من تو این کارا دستی نداشتم. همه اینا کار توئه. من چرا باید خودم قاطی این موضوع کنم؟ واقعا همه این کارا رو من کردم نه؟ خوب به حرفم گوش کن مامان. تو از اینجا جایی نمیری. اگه فکر کردی میتونی از اینجا فرار کنی و جون سالم به در ببری اشتباه کردی. دعا کن من نجات پیدا کنم، چون اگه دستگیر بشم تو هم با خودم میبرم زندان. ببین حسینا، به من رحم کن. بذار من از اینجا برم. به مادر پیرت فکر کن. چرا باید به کسی رحم کنم؟ مگه کسی به زندگی من رحم میکنه؟ بشین اینجا. بشین. تو از اینجا جام نمیخوری مامان. من گیر کردم. راه پس و پیشم ندارم. نمیدونم چی میشه. خدای بزرگ کمکم کن. یه ذره هم عقل به مادرم بده که بتونه ازم حمایت کنه. میخواد بره و دخترشو تنها بذاره.
تو کار خودتو کردی. تو هم پول میخواستی مگه نه؟ مگه اصلا به من پول دادی؟ بذار برم حسینا. چرا اومدی پیش من نشستی؟ کافه کلی جای خالی داره، برو اونجا بشین. چی شده رفیق؟ چرا جوش میاری؟ من نیومدم پیش تو بشینم. اومدم یه معامله رو انجام بدم و بعدشم میرم. چه معامله‌ای؟ موضوع چیه؟ آقا احمد همین الان رفته پیش پلیس. پرونده دزدی جواهرات خونه باز شده پسر. میدونی اگه پلیس بیاد دنبال تو رو ببره چی میشه، درسته؟ مدرکی علیه من داری؟ دارم رفیق، اما من که نیومدم بترسونمت. اومدم باهات حرف بزنم، با هم معامله کنیم و بعدشم میرم. خب رک بگو، میخوای با هم چه معامله‌ای بکنی؟ حالا رفتی سر اصل مطلب. هر چی حسینا بهت داده 2 برابرشو بهت میده. برای چی؟ اطلاعات. من همه اطلاعات حسینا رو میخوام. چطوری با احمد ازدواج کرده؟ چرا این کاری کرده؟ تو اون خونه چی کار میکنه؟ همه چیزا. در عوض هر چیزی که بخوای بهت میدم. اینم کارت منه، شمارم هم روش نوشته شده. وقتی فکراتو کرده میتونی به هم زنگ بزنی. فعلا.